درود دوستان و همراهان گرامی، به کانال آوای مینا خوش آمدید. در این دنیای بزرگ و پهناور یک روز حاکم شهری ساحلی میل تفریح و گشت و گذار دریایی کرد. او با جمعی از سربازان و غلامان و خدمه مخصوص سوار کشتی می شود و راه دریا را پیش می گیرد. حاکم روی عرشه کشتی ایستاده و با دوربین به اطراف و ساحل نگاه می کند که پیرمرد ماهیگیر را در میانه دریا و در قاب دوربین می بیند. پیرمرد سوار بر قایق ماهیگیری تور به دریا می اندازد و هر بار که تور را می کشد ماهی ها را از تور بیرون می آورد و به دریا می اندازد و دوباره تور خالی را به دریا می اندازد. تعجب کرد و گفت یعنی چه؟ این چه کاریست می کند؟ اگر ماهیگیر است پس چرا ماهی ها را آزاد می کند؟ اگر ماهیگیر نیست چرا ماهی می گیرد؟ حاکم به غلامان دستور داد تا بروند و ماهیگیر را با خود بیاورند. غلامان به قایق‌هایشان نشستند و به دریا رفتند و با ماهیگیر پیر برگشتند. حاکم ماجرا و دلیل کار ماهیگیر را از او پرسید. ماهیگیر جواب داد: من سرگذشتی دارم و دنبال گم شدم می‌گردم. ماهیگیر فقیری بودم و هستم. کلبه کوچکی کنار دریا داشتم و زندگی می‌کردم. سالها پیش وقتی در حال ماهیگیری در این دریا بودم صندوقچه بزرگی در تورم افتاد و من صندوق را از دریا بیرون کشیدم. قفل را شکاندم و در صندوق را باز کردم. دیدم خانمی زیبا مثل قرص ماه در صندوق خوابیده. ترسیدم. گفتم تو کی هستی؟ اینجا چه میکنی؟ فرشته‌ای؟ پریزادی؟ آدمی؟ زن جواب داد: من هم ماهی هستم و هم انسان. در صندوق را ببند و صندوق را به آب بیانداز. به آن زن گفتم: نه، نمیتوانم این کار را بکنم. من عاشق و شیفته تو شدم و نمیتوانم دوری تو را تحمل کنم. تو باید به خانه‌ام بیایی و همسرم بشوی. خدا تو را برای من فرستاده است. زن جواب داد: نه، انسان‌ها وفا ندارند و من زن تو نمیشوم. آنقدر اصرار کردم و التماس کردم تا آن خانم زیبا قبول کرد تا با من به خانه‌ام بیاید. با این شرط که آن صندوقچه را هم با خودم به خانه ببرم. با هم به کلبه فقیرانه‌ام رفتیم و همان روز کسی را آوردم تا ما را به عقد ازدواج هم در بیاورد. بعد از عقد همسر زیبایم گردنبند مروارید زیبایی را که گردنش بود درآورد و گفت: در این کلبه کهنه و خراب که نمی شود زندگی کرد. من یک دانه از این مرواریدها را به تو می دهم، به بازار برو بفروش و بعد به دنبال صاحب این زمین ها برو. کم کم و دانه دانه مرواریدها را یکی بعد از دیگری از گردنبند درآورد و به من داد تا بفروشم. با پول مرواریدها زمین‌های زیادی خریدیم. با استخدام بنا و کارگر خانه‌ای به اندازه قصری با شکوه ساختیم. چند مغازه هم در بازار خریدیم. همسرم گفت دیگر زمان ماهیگیری تو گذشته. خودت در یک مغازه کار کن و باقی را اجاره بده. گفتم آخر من که کاری بلد نیستم. گفت پارچه زیادی بخر و در مغازت مشغول فروختن پارچه ها شو که هم کار خوبی است و هم آبرومند است. سالها گذشت. به خوبی و خوشی و خوشبختی زندگی می کردیم. تا اینکه یک روز زنی با صورت پوشیده به مغازه‌ام آمد و پارچه خرید. خیلی دلم می‌خواست صورتش را ببینم و بدانم چه شکلی است. چند روزی گذشت. زن دوباره به مغازه‌ام آمد و این خریدها ادامه داشت. یک روز باد گوشه چادر زن را کنار برد و قسمتی از پوست سفید و زیبای او را دیدم. آن زن هم هر بار که به مغازه می آمد هیچ نمی گفت و فقط گاهی چادرش را از صورتش کنار می برد و دوباره صورتش را می پوشاند. شیفته زیبایی زن شدم و در دل خواستم تا به همسری من در بیاید. آخر دلم طاقت نیاورد و روزی به او گفتم: خانم، شما چرا تنها به اینجا می آیید؟ چرا همراه همسرتان نیستید؟ گفت
من زنی تنها هستم. جرأتم را جمع کردم و پرسیدم با من ازدواج می کنید؟ گفت شما همسر دارید؟ گفتم بله. جواب داد نه، من سر هوو شوهر نمی کنم. گفتم طلاقش می دهم. گفت هیچ وقت خودم را راضی نمی کنم که به شما بگویم همسرتان را طلاق بدهید. و رفت. من ماندم و خیال و رویای آن زن. نمی توانستم او را از ذهن و قلبم دور کنم. زیباییش از چشمهایم نمی رفت. با خودم گفتم حالا که او حاضر نیست همسر دوم من باشد، باید کاری کنم تا همسر اولی نداشته باشم. چند روز گذشت و من هر کار کردم دیدم همسرم اخلاق خوبی دارد و به هیچ عنوان بهانه‌ای ندارم تا بخواهم طلاقش بدهم. پس شروع کردم به ایرادهای بنی اسرائیلی و بداخلاقی. هرچه دعواها و بداخلاقی‌های من بیشتر میشد، همسرم هیچ نمی گفت. تا اینکه یک شب با خودم گفتم هر جور شده باید کار را تمام کنم. دیگر دلم طاقت دوری از آن زن زیبارو را ندارد. به خانه رفتم و دیدم شام نداریم. همسرم گفت امروز کار زیادی داشتم و نتوانستم شام درست کنم. اگر موافق باشی با هم تخم مرغ بخوریم. شروع به داد و فریاد کردم. گفتم پس تو در خانه چه می کنی؟ آخر هم قبول کردم. برای شام چند تخم مرغ درست کردیم. شام می‌خوردیم که فکری به ذهنم رسید و یک دفعه شروع به فریاد زدن کردم و دستم را روی دندانم گذاشتم. همسرم گفت چی شده؟ گفتم سنگ در غذا بود و دندانم را شکست. گفت آخه مرد، توی تخم مرغ که سنگ نیست. چرا اینقدر ایراد میگیری؟ گفتم من نمیدانم. حالا که سنگ بود و دندانم شکست، از نان بود یا نمک نمیدانم. اگر تو شام درست کرده بودی این اتفاق نمی افتاد و همه این ماجرا تقصیر توست. اگر زن عاقل و کاردانی بودی و تنبلی نمی کردی این اتفاق نمی افتاد. همسرم رفت متکای آورد و زیر سرم گذاشت. گفت ناراحت نباش. بیا زیر آسمان بخوابیم و به ستاره ها و ماه نگاه کن تا اعصابت آروم بشود. ببین کهکشان را چه زیباست. و یک دفعه وسط حرفش پریدم و گفتم آهان، پس این است. من هر روز که از خواب بیدار میشم روی سر و بدن و رخت خوابم پر از کاه است. حالا فهمیدم که همه اینها به خاطر این است که تو من را زیر کاهکشان میخوابانی و آنها هر وقت حرکت میکنند کاهشان را روی سر من میریزند. همسرم گفت مرد تو چه میگویی؟ این ستاره ها و کهکشان ها سالهای سال است که در آسمان هستند و هیچ وقت هم کسی نگفته که روی سرش کاه ریخته به خاطر کهکشان های آسمانی. گفتم نه، تو داری بهانه میآوری و میخواهی بیشعوری و بیعقلی خودت را بپوشانی. و گفت صبر کن ببینم، تو مدتی است بهانه‌گیر و بداخلاق شده ای. خب یک دفعه بگو دوستم نداری و مرا نمیخواهی. من هم از فرصت استفاده کردم و گفتم آره نمیخواهمت، همین فردا میبرم و طلاقت میدهم. گفت چرا تا فردا؟ همین حالا با هم به کنار دریا میرویم و من در همان صندوقچه‌ای که با آن مرا از دریا گرفتی میخوابم و تو صندوقچه را قفل کن و به دریا بیانداز. من که از اول گفتم انسانها وفا ندارند. خلاصه همان شب با صندوقچه به کنار دریا رفتیم و او در صندوقچه خوابید و من صندوقچه و همسرم را با هم به دریا انداختم. اما دریا انداختن آنها همان بود که ناگهان دستی به صورتم سیلی زد. نمیدانم چه کسی بود. آب بود، باد بود. از شدت درد نشستم و با دست سر و صورتم را پوشاندم. درد که بهتر شد ایستادم و دیدم که چه به سرم آمده. من بودم با همان لباسهای ماهیگیری و قایق کهنه. به ساحل که برگشتم خبری از خانه و مغازه هایم نبود. برعکس کلبه فقیرانم را دیدم و تور پاره شده ماهیگیریم. فهمیدم که همه آن چیزها را همسرم به من داده بود و خود او بوده که به مغازه‌ام می آمده تا ببیند که به او وفادار هستم یا نه. از آن روز به بعد هر روز و هر شب کارم این شده که به دریا می آیم و برای پیدا کردن صندوقچه تور می اندازم.
اما تا حالا نتوانستم او را پیدا کنم. داستان مرد ماهیگیر که به اینجا رسید ساکت شد. حاکم گفت سزای تو مرد هوسباز این است که خودت به دنبال صندوقچه بروی. حالا که نتوانستی زن خوب و با محبتی مثل او را نگهداری، باید خودت به دریا بروی. یا میمیری یا همسرت را پیدا میکنی. بعد به غلامان دستور داد تا دست و پای مرد ماهیگیر را ببندند و او را به دریا بیندازند. دوستان، به نظر شما آیا حاکم حکم درستی داد؟ لطفاً برداشتتون رو از این داستان برای ما کامنت کنید. شاد و سربلند باشید.